سرم می‌نویسم دستام بیکار همه جوره به قوامون می‌نویس تو به خودت میگی صبح دست این کار توی رپ میدی کل پرواز میبار بزرگی نمیدونی چی داری میگی پول میگی رد میکنی میبی شما به اوبیا دورتون ملودی میگی بس سر هم ملودی ها بگاری میگی این قلم دستم بردار شده بدی ابرو اگه فکر باز کنه قدرت تو مشتم انگاری کانوس شدم تو که همیشه دستام پر بود یا که تکسی خودم بیاد بگیرم خیلی ندارم یعنی بی تو چی میشه تو بره فکر میکنم بوی عطرت میپیچه همه جز و دورم بیا داره دیر میشه الان تو بیرم حاصلمون کم نمیشه حتی با دوری تم بی خیال هرکی میشم بی خیال تو که من بی تو دارم تم چرخه این روزا رو میچشم زیر بارونا با من بی تو چی میشه تا به مامان زنده مامان میگه بیا بریم آره بیا ناموسم اگه خواهی بریم تا
یه جوری بوده. لطفاً از خط ضبط نوید فاصله بگیرید.
ما به فلک بودیم یار ملک بودیم بازم آنجا رویم جمله که آن شهر ماست خود ز فلک برتریم بس فلک افزونتریم این دو چرا نگذریم منزل ما کبریاست برج عطا شد پدید طره طرا رسید صبح چه نور خداست این شه و این میر کیست این خرد پیر چیست این همه روپوش ها هست چنین جوش ها در سر چشم شماست زنده باشید